اخیراً سندی از مرکز تحقیقات سیاست‌گذاری سلامت رژیم منتشر شده که حاوی این مطالب است. این سند تحقیقات در رابطه با واکسن‌های آسترازنکا، سینوفارم و اسپوتنیک وی را منتشر کرده، یعنی در این تحقیقات واکسن برکت که ساخت رژیم است وارد نشده. بیشترین واکسنی که در ایران تزریق شده سینوفارم است. در این جدول به خوبی نشان داده می شود که این واکسن در جلوگیری از ابتلا به کرونا تنها 5% ایمنی ایجاد می کند. یک بررسی ساده این سوال ها را ایجاد می کند. چرا در این تحقیقات واکسن برکت را مورد بررسی قرار ندادند؟ اگر بیش از 80 میلیون دوز واکسن سینوفارم وارد شده و چند میلیون برکت هم تزریق شده، چطور می توان از ایمنی جمعی صحبت کرد؟ در حالی که به اعتراف کارشناسان حکومتی پروژه برکت بی سر و صدا جمع شده، یعنی این واکسن می کشد که شفا نمی دهد و سینوفارم هم 5% از ابتلا جلوگیری می کند. اگر 100% مردم هم با سینوفارم واکسینه شوند و 95% تهدید ابتلای مجدد به کرونا را داشته باشند، چطور می توان از ایمنی جمعی صحبت کرد؟ برای همین است که با تمام لاف و گزاف های حکومتی، کارشناسان از سر رسیدن پیک ششم سخن می گویند. در این میان تنها یک چیز واضح است. واکسن هم بهانه دیگر برای کسب درآمد خامنه‌ای و ستاد فرمان اجرایی خمینی ملعون است، نه برای حفظ جان مردم.